اکسل پروگرام باز میکنیم. مثلا من اینجا نوشته میکنم آیدی، اینجا نوشته کنم نیم، اینجا نوشته میکنم فادر نیم نوشته کنم و اینجا نوشته میکنم فادر نیم و اینجا نوشته کنم بیشتر چی نوشته میکنم لون نه دیت نوشته کنم صحیح و اینجا نوشته اول نوشته کنم بانک نوشته میکنم بانک و اینجا نوشته کنم لون نوشته کنم و اینجا نوشته کنم دیت نوشته کنم و اینجا نوشته کنم منتلی پیمنت نوشته میکنم منتلی پیمنت صحیح و توتال منت اینجا نوشته میکنم توتال منت نوشته کنم دیوریشن نوشته کنم دیوریشن صحیح و توتال چی نوشته کنم توتال لون نوشته میکنم صحیح. डबल क्लिक و डबल क्लिक این رقم را کلام میکنیم صحیح. مثلا یک نفر صحیح به نام اسد فادر نیم علی صحیح از کابل بانک مکمل یک قرض برد مکمل چند است 1 लाख اینجا نوشته میکنم 1 लाख قرض به این تاریخ قرض برد صحیح است فهمیدی. اینجا یک کالم اضافه میکنم اینجا بیا نوشته میکنم چی نوشته میکنم پرسنتیج چی رو میگه پرسنتیج نوشته میکنم پرسنتیج فیصدی صحیح 3% صحیح کو 3 نوشته کردم او تو یک چیز جور شد بودم اینجا بیا این درست کن از اینجا درست کن 3% و بانک والا برایش میگه که از تو فایده نمیگیریم 1 लाख रुपया पर तू कर्ज दे माहाना 4% पे मैं बते 3% अमी पैसा रा पास पूरा को अवल को मैं मालूम में करम कि दाता द 1 लाख दावल माचे का पैसा मेशा ना फहमिदे सम مساوی باز ما شما دیگه فانکشن داریم به نام پروداکت صحیح است که شروع ای را انتخاب کو کاما ای را انتخاب کو کاما تقسیم 100 کاما 1 مبلغ اول ماه اگر دو نوشته میکنم دو چند میشه داول ماه چی کا پیسه میده اگر ما ایره دو نوشته کنم دو چند شد صحیح 6000 میشه صحیح داول ماه چی کا میده 3000 صحیح کو آسان است مساوی من نوشته کردم پروداکت نوشته کنم که شروع ایره انتخاب کو کاما ایره انتخاب کو و تقسیم 100 کاما 1 داول ماه چی کا پیسه میده ها آفرین ما میگم ایده چند ماه خلاص میشه ایره تقسیم چی کو تقسیم ای کو ایده چند ماه خلاص میشه 33 ماه چند روپا میبرم با بانک 3000 آفرین ایره کاش کو باز توتال لون چی که میشه ایره ضرب چی کو ضرب ای کو توتال لون چی که میشه توتال لون ای که میشه ایره کاش کو اینجا نمشته آیدی دو نمشته کو صحیح اینجا نمشته میکنم علی نمشته کو و نمشته میکنم صحیح است و در کدام بانک است مثلا در بانک عزیزی بانک است صحیح است عزیزی بانک مکمل صحیح مکمل چه کا پیسه برد خوب بانک است نه فایده نمیگیره این تو بانک است اینجا हमारे फायदा میگیره با تو میتا कर्ज میگیره فایده میتا وای در آخرت هم باز با خدا اونم جواب سود میاد مشکل خو نیست مشکل است خو نشوه اکسل است خو دوم فرمول مثلا نمشته کردم سم نمشته کردم صحیح است از کدام بانک از کابل بانک صحیح است مکمل این 1 लाख صحیح به تاریخ 5% وقتی که کتی یک عدد فیصدی علامت باز تقسیم 100 به تو ضرورت نیست صحیح که بازمی تو ساده کار کنی ایرا ضرب ای تقسیم 100 نمی صحیح است انتر کو مکمل داول ما چه کا پیسه میتا
آفر ایرا کشکه بازم اینجا بیا مساوی ایرا تقسیم ایکو صحیح در چند ما خلاص میشه آفر بازم اینجا بیا مساوی ایرا صرف ایرا ضرب ایکو صحیح مشکل است خب دیگه فرمول صحیح است دیگه فرمول ای تو جور میکنی مثلا از یک شرکت چیز میگیری کار کامپیوتر میبری یا دیگه چی اینجا نوشته کردم آیدی نوشته کردم نیم صحیح است چی میباشه آیتم دیگه پرایس قیمت کیو مطلب کوانٹیٹی آف آیٹم صحیح است و ٹوٹل ریٹ صحیح است RATE ریٹ و لون صحیح است دیگه چی می باشه پرسنتیج صحیح است و monthly payment صحیح total month duration صحیح است و total loan قرض نفهمیدین خب مثلا اینجا نوشته کردم اسد نوشته کردم اسد کیبورد از دکان کیبورد قیمت چند است 150 مکمل این نفر چند دانه میبره 400 سکه توتال ریت از این چی کم میشه توتال ریت از این چند میشه امی 6000 مثلا با قرض 60000 آفرین اینا با قرض برده همینجا بیا قرض بود نه توتال ریت ای کم میشه قرض است نه چند فیصد 2% میگه امی 6000 خب تو امی کیبورد را دادم صحیح ماهانه چند فیصد پرداخت کو 2% مساوی ایرا ضرب ای اگر پرودکت فانکشن نمی اندازی ای تو مقدم میتانی صحیح است مکمل داول ما چی کا پیسه میتا آفر ایرا چند ما خلاص میشه صحیح است ایرا تقسیم ای کو ایرا چند ما خلاص میشه 50 ما خلاص میشه و توتال لون چی کا میشه ایرا ضرب ای توتال لون مکمل ایک لون بود نفهمیده کدام جای نفهمیده ها چرا قرضه شاباس خدا قرضه خو شاباس فقط یک مساوی یک انتر صحیح است مثلا نمشته کردم مریم صحیح است ماوس صحیح است 200 روپه دانه 100 دانه میبرم صحیح است همینجا بیا ایرا کش کن ایرا کش صحیح است و ایرم کش کن صحیح ای 3% مشکل یک فرمول دیگه سر خوب یک فرمول دیگه ما سود چطور میشه سود گناه هم داره خب بازم همینجا نوشته کردم صحیح سب گناه داره نداره سود آفرین صحیح تو پیشتر گفتی بانک سیستم مکمل خب فایده بانک سیستم مکمل سود است صحیح است فایده که داد سود است خب اقتصاد خوب خونده باید اقتصاد باید او با ما درس بده خب اینجا نمشته کردم صحیح است آیدی نمشته کردم نیم نمشته کردم آیتم نمشته میکنم دیگه در بانک چی میباشه نام بانک نمشته کردم چی نمشته میکنم دیت نمشته میکنم و لون نمشته کنم و سود در انگلیسی چی میگه چی
TIR trust آفرین شاباش بگو تو یه چرا کم پانتون است interest INTEREST صحیح اکاؤنٹنگ لحاظ دا کرے سے خو interest و total INTERE total interest money صحیح total interest total interest نمشتاکو صحیح total interest سے کمیش و total interest صحیح interest with چی with loan صحیح with loan قرضہ صحیح مثلا ID1 asset DVD صحیح چی DVD کی از کدام بانک اینجا نوشته کردم از کابل به تاریخ به تاریخ صحیح است به تاریخ مکمل صحیح است چه کا پیسه کرد بود 10,000 چند فیصد سود میگیره از این نفر خب 3% آسان است ایرا ضرب ای صحیح تقسیم 100 مکمل چه کا سود شد سر این نفر ایرا کاش که باز همینجا بیا ایرا جمع همراه ای مکمل صحیح است ایرا صحیح است اینجا من نوشته میکنم مثلا نوشته کو علی نوشته کو علی چی علی مطلب موتر صحیح از اینجا ایتم چرا کم آمده از بانک پیسه کرد میگیریم ایتم چی ضرورت است صحیح است شما نمیگید آو صحیح است به تاریخ صحیح است چه کا پیسه ایکا مکمل ایکا سود میشه و مکمل ایکا پیسه پیسه بتا مشکل بس است